مدام ذهن من داره راجع به این داستان کار میکنه. من حتی فیلم مثلا میبینم، چیزی گوشه یه چیزی میبینم، یهو ایده یه نمایشگاه میرسه به ذهنم. به کورنر شاهد سفاری خوش اومدی. شاید من ستاره آینده بودم. شاهد کیوریتور هنری و گالری داره. یک سفر جذابه. امروز به کوزی کورنر اومده تا با هم صحبت کنیم و ببینیم که توی این حوزه کاری خلاقیت کجا قرار گرفته. یعنی مدام ذهن من در حال فکر کردن خلاقه. وظایف یک گالری دار یا گالریست چیه؟ میتونه همه اینا رو داشته باشه، کیوریتور باشه، آرت دیلر باشه. از کجا ایده میگیره؟ گالری دار لزومی نداره تحصیلات هنری داشته باشه، میتونه یک بیزینسمن باشه، ولی باید ذهنش باز باشه، مطالعه کنه، در واقع آگاه باشه به هنر معاصری که داره تو دنیا اتفاق میفته. چطوری پرورشش میده؟ ترجیح میدم برم دوره‌ای رو ببینم که برای موزه باشه. چه چیزهایی دغدغش هست که اون رو به این سمت برده؟ پروژه رو از آن خود میکنه. دوست داره چه تأثیری بگذاره، چه کار کنه؟ به عنوان یک کیوریتور مستقل کار کنم. محیط شخصیم، خونم، کنار گربم. اگر فکر میکنید این موضوعات براتون جذابه، با من و شاهد سفاری همراه باشید. آمارای ما نشون میده بیشتر از 60% کسایی که کوزی کورنر رو دنبال میکنن، حالا یا میبینن یا میشنون، چنل‌های مختلف ما رو سابسکرایب نکردن و عضو کامیونیتیمون نشدن. ازتون میخوام که حتما بخشی از این خانواده بزرگ ما بشید. چرا که هر چقدر ما خانواده بزرگتری بشیم، کامیونیتی بزرگتری بشیم، قدرت رسانه‌ایمون بالاتر میره و میتونیم بریم سمت این که مهمونهای بزرگتر، شناخته شده تر، تاثیرگذارتر و مهمونهای بین‌المللی رو به کوزی کورنر بیاریم و در مورد خلاقیت باشون گپ و گفت داشته باشیم. پس ممنون میشم کانال‌های مختلف ما رو دنبال کنید. شاید میدونی کوزی کورنرت کی فعال میشه؟ فکر کنم فعال شده. چه موقعی خلاق‌ترین حالت ممکن خودتی؟ دو تا چیزه اینجا. اگه داریم راجع به زمان صحبت میکنیم، خب صبح خیلی، من آدم صبحم، صبح خیلی ذهنم متمرکزتر، فوکس‌تره. اگرم مکانی باشه که خب محیط شخصیم، خونم، کنار گربم. ویژگی خاصی داره؟ فضاییه رو اول بگو بعد زمانیه رو. فضام که خیلی، چون خیلی محیط زندگیمو دوست دارم، جایی که توش هستم خیلی زیاد. اصلا قبلا که در واقع با پدر مادرم زندگی میکردم، خب اتاقم کورنرم بود. یادم موقعم خیلی عکس توی یه اصلا هایلایت داشتم که کورنر عکس میذاشتم، مینوشتم که مثلا کورنر یه چیزی، حالا با یه اسمی ادامهش میدادم. ولی الان همه گوشه‌های خونم، از همه جا، اتاق کار، اتاق خواب، سالن، آشپزخونه، همه جاش برام جذابه، همه جاش برای من، میدونی، یعنی همه چیش جذابه؟ به هر چیزیه که خودم درست کردم، سلیقه، همه چی که توش هست، فرنیچر، کتابا، میدونیم همه چی. لحاظ حسی چه رابطه‌ای با اون بخشای مختلف خونت داری؟ یعنی کجا میشینی کار میکنی؟ یه اتاق کار خب دارم که اونجا بیشتر سعی میکنم، چون به هر حال وقتی آدم حالت نشسته داشته باشه، کار منم خب همیشه با کامپیوتر دیگه، یعنی یا با گوشی یا با کامپیوتر، با لپتاپم. برای همین سعی میکنم پشت اون، یعنی خودم عادت دادم، قبلا یه عادتهای دیگه داشتم ولی الان سعی میکنم که، یعنی سعی کردم و اونجا خیلی متمرکزتر میشینم. صبح هم برای این میگم چون صبح خیلی اصولا سر حالم. بعد کار ما هم همیشه این مدلیه که از 1 ظهر به بعد آرتیست ها، هنرمندان، گالری ها، ساعت کار دنیای هنر حالا در ایران از 8 صبح نیست، از ظهره یا بعض وقت بعد از ظهره. برای من صبح خیلی متمرکزم، خیلی کسی کاری به من نداره، میشینم کارم رو انجام میدم. ریچوال خاصی داری توی همون بازه زمانی که خلوت داری؟ قهوه یا چایی، با اون میرم سراغ کار. یه وقتایی هم میدونی فقط تو گوشیه، یعنی بعد یه سری پیغاما رو جواب بدم، یه سری چیزا رو بخونم. برای همین میتونه روی مبل باشه، یعنی لزوما پشت میز کارم نیست. با قهوه یا چایی، حالا هر کدومو که بخوام، میرم روی مبل میشینم و کارمو انجام میدم. ولی صبح نور خونم هم خیلی دوست دارم. آره، هم صبح رو دوست دارم هم عصرا. عصرا به دلیل اینکه داره میره رو به شب و تاریکی. جالبه. بعد کلا این که اصلا آدم توی دوره‌های مختلف عوض میشه، این خیلی جالبه. من قبلا آدم شب بودم، خیلی سال پیش.
نمیدونم شاید 10 سال پیش 15 سال پیش. شاید اونم به خاطر این بوده که با خانواده‌ام زندگی می‌کردم. خب اونا می‌خوابیدن، من تازه زندگیم شروع می‌شد، خلوت خودم شروع می‌شد. شاید به خاطر این بوده. کلاً چه تیپ آدمی هستی؟ درونگرایی، برونگرایی، روزای شلوغ و خیلی پر رفت آمد و پر ارتباط داری؟ آدمایی که درونگران عموماً کوزی کورنرشون وابسته به یه فضای فیزیکیه، یه فضاییه که بر اساس شخصیت خودشون، اگر آدمی باشه که مثلا دوست نداره ارتباط زیاد بیرونی داشته باشه، سکوت توش هست، خلوت‌تره. دقیقاً سکوت. اگر آدمیه که مثلا عشق طبیعت و سفر و این داستانا داره، پر از گل و گیاهه، اگر آدمیه که موسیقی براش مهمه، توی فضایی که داره مثلا زندگی میکنه کار میکنه موسیقی جریان داره، توی آدمای درونگرا این مدلیه، توی آدمای برونگرا فرق داره دیگه. مثلا ما کسی رو داشتیم که کوزی کورنرش توی دور همیای کوچیک و همفکری با دیگران بود، یعنی یک کاریو که میخواست انجام بده تکی نمیتونست بشینه با خودش حتی ایده پردازی کنه، فکر کنه، راه حل پیدا کنه، حتما باید حتی جلسه 2 نفره میشد تا ذهنش شروع کنه فعالیت کردن. و خیلی جالبه، فکر میکنم تو هم احتمالاً درونگرایی، برای همین چه حالا قدیم فضای کار خودت، شبا که مثلا کسی بیدار نباشه، چه الان باز دوباره توی محیط امن خودت یه مرزی بین دنیای بیرون و دنیای درون ساخته شده تا تو رو بتونه حفظ کنه، متمرکز کنه تا بتونی راحت‌تر ایده پردازیاتو کنی، کار خلاقت رو پیش ببری. یعنی کاملا خیلی به درستی تعریف کردی منو. من خیلی سکوت دوست دارم، مثلا طرفدار سکوتم، با سکوتم خیلی لذت میبرم، مثلا حتی گفتنش هم بهم لذت میده، میدونی. برای همینه که آره چه جالب، من آدم درونگراییم. پس حالا اینو میخواستم بگم در مورد کار که من دارم. خب ما توی داستان گالری داری، اوپنینگا، رفت آمدا، یعنی یک شلوغی رو میطلبه و هرچی شلوغتر بهتر از بابت کیفیت اون نمایشگاهی که برگزار میشه. حالا این بازی بخشی از کارمه، برعکس اون چیزی که به نظر میاد که من آدم خیلی خب اجتماعیم، معاشر زیاد دارم، ولی حقیقتاً ذاتی خیلی اینطوری نیستم. البته این به این معنی نیست که وقتی معاشرت میکنم دارم تو اذیت و فشارم، ولی اون وسط باید یه بریکی حتما داشته باشم، نمیتونم اونو برم. یعنی میزان سفر، اصلا اینطوری بهت بگم، میزان سفرهایی که من تنهایی رفتم خیلی بیشتره تا سفرهای گروهی. اصلا کلا سفر که گروهی اصلا معنا نداره برات. کردم این کارو و میکنم و خب با دوستامم هستم و اینها یه وقتایی، ولی اصلا شاید خیلی مدت کم، یعنی باید حتما اون زمان بندیش تایمش باید کم باشه. و این لذت این که تو به مرور خودتو میشناسی و آگاه میشی به اینکه چه مدل تایپ آدمی هستی، خب خیلی مهمه دیگه. خب چه اتفاقی افتاد باعث شد تو بفهمی چه تایپ آدمی هستی؟ من فهم کنم اون سکوته خیلی به من کمک کرد. یعنی من سکوتایی که داشتم و تایمایی که برای خودم میگذروندم خیلی به خودت فکر میکردی تو اون نه به زندگی زمانی؟ به نوع کارم، چون به هر حال همه ماها تو دوره‌های مختلف در واقع سکته‌های کاری داریم یا یه تایمایی داریم که هی میافتیم بعد آره فاصله افتادن، به هر حال منم هی داشتم پیوت کردن، تغییر دادن، همه منم اینو داشتم و خب اینا هی به من در واقع یه تایمیو داده که من و خودم هم اون تایمو ایجاد کردم. یعنی سعی نکردم که اذیت بشم، سعی کردم لذت ببرم از اون، لذت که نه، سعی کردم استفاده کنم ازش. برای همین من خیلی به خصوص توی 2-3 سال اخیر من خیلی تایمایو گذاشتم و داشتم به قول معروف توفیق اجباری و بعد سعی کردم 2-3 سال اخیر، یعنی از زمان پندمی و این داستانا که فکر میکنم یه سکته جدی بین کار شما افتاد ولی اون تایم در زمان کووید من خیلی کارم پیشرفت کرد، به خاطر اینکه من با حالا یه شریکی که داشتم و دارم، حالا با هم همکاریایی میکردیم، یه گالری خب جوونی بودیم، من یه گالری دار جوونی بودم، جزو گالری های جوون بودیم که
وقتی این اتفاق افتاد سریع تونستیم از یعنی شرایط خودمون رو وفق بدیم و در واقع وارد دنیای دیجیتال شدیم. یعنی نمایشگاه دیجیتال برگزار کردیم، میدونی، یعنی سریع خودمون رو وفق دادیم با شرایط. خب گالریایی که گالریای قدیمی تر بودن و خیلیشون از استادای من هستن، خب اونا یکم فاصله گرفتن، اونا درگیر اون شرایط خیلی شدن. ما هم بودیم ولی سریع میگم خودمون رو اداپت کردیم با شرایط. برای همین یهویی خودم گالری و اینها خیلی یهویی لول اپ کردیم اون تایم. بیا اصلا یه ذره برگردیم عقب. من بیام چیزی که تو ذهنم دارم رو بگم، ببینم خودت تو چطوری داری ماجرا رو میبینی. من خاطرم اینه که تو به عنوان آرتیست وارد حوزه هنر شدی، جلوتر اومدی. قبل از این که کیوریتور هنری بشی گالری دار شدی اگر اشتباه نکنم. بله. یا دستیار گالری بودی؟ بله آفرین، دقیقاً دستیار گالری بودی؟ توی گالری کار میکردم. آره. بعد اومدی اصلا رفتی سمت این که گالری خودتون رو راه بندازید و بعدم کیوریشن هم بهش اضافه شد، یا قبلش کیوریشن اضافه شد؟ نه، بعدش اضافه شد به صورت مستقل. ببین یه چیز بامزه حسین، نکته‌ای که وجود داره اینه که مثلا راجع به آدمای مهم دنیای هنر اینترنشنال وقتی که راجبشون میخونی، گالری دارن، گالری های بزرگ دارن، وقتی که مثلا میای بایوگرافیشون رو میخونی مینویسه که آرت دیلر، مثلا فلان خانم یا فلان آقا آرت دیلر و گالریست، معمولا آرت دیلر. اینجا یه ذره تعریفا فرق میکنه. ما همون میگیم گالری دار حالا یا گالریست، ولی کسی که میاد گالری داره و یه گالری رو راه میندازه یه مجموعی از کارا توشه. هم کیوریشن میکنه، چون به هر حال هر نمایشگاهو داره در واقع برنامه‌ریزی میکنه، ارگانایز میکنه، موضوعها با آرتیست استپ بای استپ همه مرحله رو پیش میبره. هم داره آرت دیلری میکنه، کار خرید و فروش میکنه، هم باید دیلر باشه، اگه خودش نیست باید یه کیو بیاره. به صورت عمومی و کلی و در واقع همون کلی بخوام بهت بگم، گالری دار میتونه همه اینا رو داشته باشه، کیوریتور باشه، آرت دیلر باشه. چیزای دیگه هم هست که اونا مثلا ما آکشن داریم، نمیدونم بخش فیلد موزه داری، حتی این کیوریشن هم باز فیلدهای مختلف داره. تو میتونی کیوریتور موزه باشی که اصلا یک کاتگوری دیگر رو باز میکنه، یا کیوریتور مستقل باشی. پرونده این وسط هم باز کنم. علم کیوریشن تو این 400-500 سال انقدر تاثیرگذار بوده، مخصوصا تو 2 قرن اخیر. بله. که وارد سخنرانی شده، وارد داستان شده، وارد مستند شده. برای همین من میگم دیگه نباید آدمو بگن کیوریتور خالی، باید بگن کیوریتور هنریه. بله. خیلی مهمه، چون واقعا لازمه که دقیق تر آدرس بدی تا آدم ها بدونن، چون واقعا تخصص جدی هم هست. میگی، خیلی بهش توجه نکرده بودم چون همیشه تو فیلد کاری خودم کیوریتور دارم، ولی درست میگی. آره. خب برای همین این که تو یک کیوریتور هنری برای من خیلی جذاب و جالبه که اصلا بیایم کلن در مورد خود کیوریشن صحبت کنیم، چون واقعا به نظر من کار جذاب و فوق‌العاده‌ایه. برای منم خیلی جذاب. این که تو بیای انتخاب کنی، بیای حتی به آرتیستا خط فکری بدی، بیای حتی ببری سمت این که سفارش کار بهشون بدی، جریان مالی براشون ایجاد کنی. اوکی، یکی از وظایف کوچیک یه گالری دار یا گالریست این موضوعه، ولی خیلی مهارت‌ها و دانش‌های دیگه‌ای وجود داره پشت ماجرا که داره کمکش میکنه. حالا باز این وسط یه صحبتی رو اضافه کنم به حرف تو. اصولا ما به گالری دارها نمیگیم کیوریتور، همون گالری دار یا آرت دیلر. کیوریتور خودش یه در واقع یه سمت دیگه رو میطلبه که حالا یه سری کیوریتورها هستن. من باز کلی توی دنیا دارم میگم، دارن با یه گالریای ثابت کار میکنن، یه سری ندارن با همه جا مستقل کار میکنن. اون بخش میگم موزه‌ای هم که اصلا داستان خودش داره. با قبل از اینکه اصلا گالری اینجا رو بخوایم چند سال پیش، سال 97 راه بندازیم، من خودم توی گالری دیگه کار میکردم و بعد از 6 سال تصمیم گرفتم که بیام و مستقل کار کنم و به عنوان کیوریتور. اصلا هیچ چیز دیگه تو فکرم نبود. دنبال یه سری دوره‌های، یعنی از اول دنبال این نبودی که برم مثلا گالری خودمون رو داشته باشم؟ من اصلا شروع کردم اپلای کردم برای یه سری دوره‌هایی که دوره‌های کیوریتوریال بودن که دوره‌های خوبی هم بودن. آلمان بود؟ نه، آلمان قبل از اونها بود. اصلا برای
به عنوان آرتیست میخواستم برم. بعد از گالری که راه ابریشم که اونجا کار کردم شروع کردم یه چند تا دوره‌های کیوریتوریال، چون من توی اون تایمی که حالا میگی آلمان یکی دو تا نمایشگاهی بود که با یک ارگان خیلی معروف معتبری توی آلمان که تو چند شهر آلمان شعبه داره، فوکس تخصصش هم روی عکاسیه، یه همکاری در واقع کردیم که همکاری گالری راه ابریشم بود با اون ایفا و مؤسسه از طریق بخش فرهنگی سفارت آلمان. و یه کیوریتوری که کیوریتور معروفی هم هست که در این حال استاد دانشگاه هم هست در آلمان تو زمینه عکاسی. برای یکی از اون نمایشگاه‌ها که آمده بود ایران که اون نمایشگاهو کیوریت کنه، آرتیست آلمانی بود که در ایران در گالری راه ابریشم قرار بود نمایشگاه بده. من خیلی از اون نکته جالبی یاد گرفتم. اون حتی اون موقع به من گفت تو انقدر دوست داری، تو شاید خودت متوجه نباشی ولی در این چند سالی که در گالری کار کردی تو کیوریشن رو یاد گرفتی. فکر نکن الان باید بری یه دوره مثلا حالا خاصی ببینی از اول شروع کنی. ازش نپرسیدی رو چه حسابی داره این حرفو بهت میزنه؟ به خاطر اینکه گفت هم A تو Z برگزاری نمایشگاه رو شماها دارین میکنین، یک گالری دار داره میکنه. حالا به هر حال تو گالری آدمای مختلفی دارن کار میکنن، هر گالری هم سیستم خودشو داره، بعضیا 2 نفر دارن، بعضیا 1 نفر دارن، بعضیا 20 نفر دارن، بستگی به فضای گالریه. ولی اون در مورد شخص من داشت میگفت تو من دیدم دیگه کردی در همه این سالا، برو اگه دوست داری دوره هرم ببین، یک ارزش افزوده قطعا خواهد بود. خب هم میدونیم دیگه کلا این دوره ها در اگه هر جای دنیا بری بر نتورکینگ خیلی کمک میکنه. من اون نتورکینگش هم خیلی دوست داشتم که انجام بشه. درگیر داستانای ویزا شدم، یه دوره‌ای رو نتونستم برم که توی ایتالیا بود، یعنی به تایم نتونستم همون موقع ویزا بگیرم که برم و اون موند. و بعدش هم دیگه درگیر یه سری پروژه‌های دیگه شدم تو تهران و بعد گالری اینجا و ادامه دادم و بعد الان حدود 1 سال به صورت مستقل به عنوان کیوریتور هم دارم فعالیت میکنم، یعنی شاهد داره این کارا رو میکنه، نه به عنوان گالری دار. یا در واقع انگار که برگشتم به اون کاری که همیشه دوست داشتم بکنم و الان به نظرم واقعا وقتش بود. شاید اون موقع نباید میکردم. دیدی وقتی فاصله میگیری متوجه میشی و خیلی برام جذابه. و در نهایت هم بخوام راجع به علاقم به تو بگم، کلا کیوریشن بخش موزه‌ای خیلی برام جذابه. بخش موزه‌ای برام جذابه. یعنی باز اگه الان بخوام تو این دوره و تو این سن برم یه دوره‌ای ببینم، ترجیح میدم برم دوره‌ای رو ببینم که برای موزه باشه، یه دوره کوتاه مثلا. اصلا تعریف کیوریشن چیه؟ ببین کیوریشن در واقع یه ایده هست که تو داری، حالا بر اساس هر چی شرایط، هر چی به هر حال یه ایده هست، شخصی، اجتماعی، هر چیزی، و بر اساس اون در واقع یه سری تعداد یه پروژه رو در واقع شروع می‌کنی، بازش می‌کنی، یه فولدری باز میشه، میچینی، چه کسایی بستگی به ابعاد اون پروژه، چه کسایی باشن چه کسایی نباشن، از آرتیست، کسایی که قراره بخشای مختلف انجام بدن، از نوشته. مثلا خب من رو خودم شناخت دارم، میدونم که متن رو میتونم بنویسم ولی ادبیات فارسی متاسفانه خیلی قوی نیست که بتونم از بهترین کلمات در بهترین حالت استفاده کنم. همیشه دوستانی هستن که این بخش رو انجام میدن، یعنی اون متن رو ویرایش میکنن، نگارش مجدد، یعنی اینا همه خیلی مهمن. و بعد اینکه بر اساس اون ایده تو فکر کنی که چه آرتیستایی میخوای داشته باشی که به اون پروژه که قدم اول یک کیوریتور ایده هست دیگه مثلا. خب بعد ایده بعد شروع میکنی میچینی آدما رو. خب. از آرتیست ها، از کسی قراره متن رو بنویسه، از اگر قراره کمک داشته باشی، اگر قراره پروژه خارج از ایران باشه بخش شیپینگ رو میچینی، چه کسایی با کجا کارو ارسال کنی، اگر قراره پروژه باز خیلی بزرگتر باشه قاعدتاً اسپانسر خواهی داشت، باید روی اسپانسر کار کنی، روی فروش باید کار کنی، یعنی باید به همه اینا فکر کرد. به نظر من حقیقتش میتونه یه سری بخشام نباشه، میتونم یه تیم تشکیل بدم 5 نفر هر بخش رو یکی انجام بده، ولی 2 تا پروژه که تا الان کار کردم بیشترش خودم انجام دادم و واقعا یک سفر جذابه. دیدیم یه وقتایی مثلا یه کارگردانی میگه فلان بازیگر رو میبینه و بعد فکر میکنه به یه ایده‌ای میرسه و اون فیلمنامه رو بر اساس اون بازیگر مینویسه. این برای منم پیش اومده، یعنی من یه پروپوزال در واقع یک پروژه‌ای رو بر اساس کار یکی یا 2 تا آرتیست اصلا به ذهنم رسید و مثلا پرورشش دارم میدم الان روشون کار میکنی. آره 2 تا پروژه الان دارم که روشون کار میکنم. مسیر ذهنی که یک کیوریتور داره که طی میکنه، یک کیوریتور هنری اول به ایده‌ای میرسه،
بعد اون ایده رو میاد تبدیلش میکنه به یه مانیفستی، یک چیزی که یک متن، اون متن رو میره در اختیار یک سری آرتیست قرار میده. آره ولی قبل از اینم باز یه استپ دیگه هست. چی؟ اینکه اگر میگم پروژه قرار باشه خیلی بزرگ باشه ابعادش و خارج از ایران باشه، قبل از اون تو اصلا باید به فاند فکر کنی و بعد فضایی که قراره اونجا اینو نمایش بدی و بعد بری سراغ آرتیست. یعنی اول میری اونور رو میبندی که خیالت راحت باشه زمانش و مکانش کجاست، بعد میای اعلام میکنی به آرتیست. یه چیزی که خیلی همه جای دنیا داره این اتفاق میفته و من خیلی دلم میخواد که اینجا هم ما بتونیم انجام بدیم و اون بخش اسپانسر مربوط میشه که بتونیم بگیریم، اینه که ما آرتیست فی داریم. درسته. کیوریتور فی داریم. بله. همه اینا هست. حالا آرتیست فی اینجا خب انجام تو ایران ولی نداریم. نه. تو ایران اینطوریه که آرت ورک اگر فروش رفت درصد فلان برای گالری، درصد فلان برای هنرمنده. مثلا من الان یک پروژه‌ای دارم که دلم میخواد این پروژه رو در یک موزه‌ای در خارج از ایران نمایش بدم. خب موزه کار خرید فروش انجام نمیشه، فقط برای نمایشه. خب حتما باید آرتیست در حال زحمت کشیده یه دوره‌ای رو گذرونده، آرتیست فی وجود داره و باید واقعا در نظر گرفته بشه. کیوریتور فی چی؟ اونجا بر موزه هم وجود داره؟ آره کیوریتور فی که اصلا وجود داره، ولی خب اینا رو همه رو آدم دیل میکنه دیگه. اگر میگم اسپانسری وجود داشته باشه، کیوریتور از اسپانسر در واقع میاد اونو ساپورت میکنه. تو مگه این کارا رو به عنوان یک گالریست هم انجام نمیدی؟ تو باید به این فکر کنی که نمایشگاهی که میخوای بذاری، حالا حتی اگر بیان بهتم پیشنهاد بدن، ایده مال خودت نباشه، ولی اون ایده‌ای که میخواد بره سمت اجرا چی باشه، چه جوری باشه. آقا این 4 تا مثلا نمایشگاه گروهیه، این 4 تا آدم رو من دارم بهت پیشنهاد میدم، میتونی بیاری مثلا تو نمایشگاه، حتی اگر خودت کیوریتور پروژه نباشی. تو فیلد گالری آخه کم فرق میکنه. تو وقتی که گالری تفاوتش چیه؟ تفاوتش اینه که تو یه تعداد آرتیست ثابت داری که باشون قرارداد داری، حالا قرارداد یا امضا شده یا اخلاقی صحبت شده، در نهایت که یک اخلاقیه یعنی. آره کاملا اخلاقیه. آره ولی داستان اینه که تو متعهدی به عنوان گالری دار که در طول اون زمانی که اون قراردادو داری با اون آرتیست یک کارهایی رو انجام بدی. اون آرتیست هم موظفه که فقط با تو کار کنه. اگر تو میشی ایجنت اون آرتیست، اگر قرار هر اتفاقی بیفته از طریق تو گالری صورت میگیره، نه اینکه هیچ کاری نکنی. کلی پروژه پیشنهاد میشه به اون آرتیست. اصلا یک پادکستی میاد به آرتیست میگه من میخوام با تو صحبت کنم. اینم نه بحث اجازه نیست. اینا رو همه رو بعد گالری در جریان باشه، چون گالری داره مسیر آرتیست رو میسازه. خب داره بهش کمک میکنه. برای همین بهتره که با یعنی کار چه میدونم پی آر منیجمنت آرتیست هم یه جورایی خود گالریست داره. ولی نه اینکه اون منظورم این نیست که اون گالری بیاد با تو در تماس قرار بگیره. به منظور من در جریان قرار دادن با هم سینک پیش برن. مدیر برنامه‌ها، میدونی؟ یعنی نه اینکه اون بیاد همه رو انجام بده. ولی خب به هر حال اون اونجاست که یه سری کارا رو انجام بده. یه سری آرتیست‌ها نمیتونن خوب صحبت کنن، نمیتونن ایمیل بزنن، نمیتونن بنویسن. خب گالری این کارا رو میکنه. بعضیا نه خودشون میتونن از پس خودشون بر بیان. این رابطه خیلی مهمه. یعنی من همیشه سعی کردم با بچه‌ای که باشون کار کردم تو اون چند سالی که گالری برقرار بود این بود که این رابطه به وجود بیاد. چقدر ذهنیت غلطه تو ببین الان کف جامعه گالری داری فرق کرده نسبت به قبل. آره چون الان گالریایی هم که دارن همه کار میکنن این پترنی که من دارم به تو میگم همه دارن انجام میدن. یعنی اصلا باید این باشه. خب ولی ذهنیت حتی خود منی که این همه با این بچه‌ها در ارتباطم هنوز اون چیزی بودش که اوایل دهه 80، اواخر دهه 70 تجربه کردم، دیدم، یاد گرفتم که گالریا صرفا یک فضاییه که حتی تو ممکنه بری پول پرداخت کنی به خاطر اینکه اجازه بدن تو اون فضاشون شو بذاری. قبلا پول میگرفتن گالریا، یعنی واقعا بعد انگار اجاره میکردی. آره. البته همه نه، ولی یه سری گالریا. خب این اصلا کلا حذف شده و برخورد میشه اگر متوجه بشن که گالری داره این کار رو انجام میده. یعنی این نباید این باشه، فقط درصد از فروشه. ولی الان میگم اصلا نوع گالری داری توی دنیا عوض شده. اصلا حرفه‌ای‌تر این چیزی که داری میگی، یه مکاتباتشو انجام بده، بتونه ارتباط داشته باشه با حتی خارج از کشور تا بتونه آرتیست خودش رو به کامیونیتی‌های جدید و افراد جدید معرفی کنه، شو براشون رزرو کنه. حالا مثلا این که بهت میگم به هر حال
از 20 سال اخیر آروم آروم شروع شده ها. یه سری گالریایی که در واقع میگم جزو حالا استادهای من هستن دارن کار انجام میدن، اونها شروع کردن و الان دیگه حالا گالری های جوون هم هستن که داستانو به قول معروف دست گرفتن. خب جالب شد. یعنی میخوام بهت بگم مثلا تو باید گالری داری و از کیوریتوری کامل جدا کنی. گالری دار لزومی نداره تحصیلات هنری داشته باشه، میتونه یک بیزینسمن باشه، ولی باید ذهنش باز باشه، مطالعه کنه، خودشو در واقع آگاه باشه به هنر معاصری که داره تو دنیا اتفاق میفته. ولی کیوریتور باید تاریخ بدونه، باید تاریخ هنر ایران و جهان رو بدونه. ولی میگم گالری دار لزوماً نه دیگه لازم نیست، ولی بدونه بهتره. خب نه، گالری دارم میتونه برداره یه مشاور هنری برداره بذاره کنار خودش که اون کارا رو داشته ولی باشه. ولی بچه اشتراک اینه که حضور داشته باشه، معاشرتی باشه. میدونی بعضیام خیلی دیگه میرن پشت و مشاور میاد جلو یا دستیار میاد جلو. آرتیست گالری دار رو میخواد ببینه، با گالری دار میخواد صحبت داشته باشه، حداقل تو مرحله اول. بعد دیگه گالری دار میسپره به در واقع همکاراش که در واقع مراقب هنرمند باشن. خوبه که همه گالری‌ها در واقع آگاهی دارن، حالا کم و زیاد هست ولی آگاهن، چون نباشه یه جریانی را افتاده پس. بله. که آره اصلا نمیتونی. درسته که رقابت تو ایران خیلی کمتره تو دنیا الان توی هنر، ولی عقب میافتی، یعنی باید خودتو برسونی. این دیگه این که هنرمند واقعا توی استودیوش بشینه کار کنه فقط بگه من اهل سوشال مدیا نیستم، این نظر منه. نمیدونم اهل معاشرت که بخوام کار خودم کار بکنم، نمیتونم بگم دورش گذشته. نباید الان اینطوری باشه. یعنی اگر این توانایی سرعتش کنتر میشه اصلا اگه این توانایی هنرمند نداره باید رو خودش کار کنه تو این بابت. چون اصلا میگم سوشال مدیا رو دیگه خودت میدونی دیگه خیلی اتفاقا داره اونجا میفته و خیلی کمک میکنه، سرعت هنرمند رو خیلی بیشتر میکنه. هنرمند اگه خودش در واقع بتونه اون پرسونال برندینگش بتونه روی خودش کار بکنه و اگر در کنارش گالری درستی باشه از بابت، چون ببین گالریان برنامه‌هاشون مشخصه دیگه، مثلا یه گالری تخصصی عکسه، خب یک نقاش اونجا قرار نمیگیره، یا یه گالری تمرکزش روی طراحی و کار کاغذه. آرتیستی که کار حجم مثلا شاید با فلز انجام میده اونجا قرار نمیگیره. اگر اینا کنار هم خوب قرار بگیرن، آرتیست هم خودش روی خودش خوب بتونه کار کنه، اصلا خیلی همکاری خوبی میشه، موفق میشه. خیلی وقتا هم نه. تو به الان که تمرکزت رو روی کیوریشن گذاشتی، فکر نکن کلی به من این جواب رو بده. کدومش رو بیشتر دوست داری؟ کدومش برات جذاب تره؟ ببین جوابش یه ذره بعد خیلی راحت صحبت کنم. خب حقیقتش گالریداری خیلی برای من جذابه، چون من میتونم جفتش رو انجام بدم. یعنی من هم میتونم با اسم گالریم جایی شرکت کنم، هم میتونم یه پروژه رو خارج از این که اون گالری رو دارم به یک جای پیشنهاد بدم و اونو انجام بدم. ولی همین الان در حال حاضر من ترجیح میدم به عنوان یک کیوریتور مستقل کار کنم. یعنی ترجیح میدم که فضایی نداشته باشم به خاطر فشارهایی که وجود داره و ماجراهایی. چون به هر حال تجربهش هم داشتم و الان فضایی خوب وجود نداره. در حال حاضر با یکی از گالری‌های خیلی خوب تهران دارم یه همکاری میکنم که هم تو مسیر کیوریشنه، هم تا جایی که بتونم. به هر حال گالری خوبی هستن، خیلی خودشون میتونم، یعنی تا جایی که بتونم اگه بتونم کمکی بکنم ادوایز میدم. به صورت پروژه‌ای دارم باشون کار میکنم. ولی میگم حقیقتش گالری داری برام خیلی جذابه. هنو خودتو آرتیست میدونی یا نه؟ نه دیگه. نه. کاملا یه پرونده جدید، یه فصل جدیدی رو باز کردی، اونو کامل بستی. انتخاب کردم که نباشم. چقدر تجربه اونوری کمکت کرد وقتی اومدی سمت مدیریت گالری؟ چون به هر حال من نقاشی خوندم، متریال رو میشناسم، دوره ها رو میشناسم، تاریخ هنر خوندم. اینا همه به من خیلی کمک کرد. سرویسایی که الان به یه آرتیستی که داره میاد باهاتون کار میکنه دارم اینو نگاه میکنم و میپرسم یعنی خودت یک چیزایی بالاخره تجربه کردی، یک ضعفایی توی رفتارهای مثلا گالریایی که باهاشون رفتی که
کاری باهاشون داشته باشی، همکاری داشته باشی، قطعا تجربه کردی دیگه. چه چیزهایی رو دیدی خوشت نیومد وقتی خودت رفتی سمت این که به خب خیلی عنوان سوال جالبی بود، چون دقیقاً موقعی که ما شروع کردیم که گالری را بندازیم، یکی از اولین موردایی که بهش توجه کردم این بود که بچه‌ها، هنرمندانی که کارشون رو میارن توی گالری حتما ببینم. دیدار حضوری فیزیکی؟ نه لزوما، نه منظورم میکنن وقت بذارم و کاراشون رو ببینم، ارتباط وان تو وان شکل بگیره. نه لزوما وان تو وان، چون فرصت نمیکنی. منظورم که وقت بذارم ببین. اون موقع من خودم، خب من سال 86 درسم تموم شد. حالا اینو که بهت میگم یادم نمیاد در طول تایمی بود که دانشجو بودم یا بعدش بود، رویاسش یادم نمیاد. ولی خب یه مثلا مجموعه داشتم، فکر می‌کردم نمایشگاه بذارم. 2 تا نمایشگاه داشتم ولی توی گالری خیلی معروف تهران اون موقع نبودم. بعد گالریایی که الانم هنوز دارن کار میکنن، مثلا 2 تاشون که اون موقع رو CD میریختین کارا رو، فایلش رو میبردیم. گالری ها، یکی از گالری ها که اصلا خود مدیر گالری هم که الان میگم مثل استادان برام و خیلی براشون ارزش و احترام قائلم، خیلی هم دوستشون دارم، بهشون هم اتفاقا گفتم اینو. من بردم خودشون تو دفترشون بودن، اصلا سرشون رو بالا نکردن که منو ببینن. گفتن که CD تو نذار چون اصلا دیده نمیشه، ما تا 2 سال آینده وقتامون پره. حالا کاری ندارم، مثلا حرفشون حتما درست بوده، صحبتی راجع به اون بحث ندارم، ولی خیالتو راحت کرده دیگه، همون در لحظه گفته. عجیب بود برام که شما چی، پس مثلا من دانشجو، خب حالا یا فارغ التحصیل، خب من دوست دارم اینجا کارم دیده بشه، حداقل ببینین و بگین نه. صحبت من بیشتر اون موقع این بود. ولی خب آره، تکلیفم هم مشخص کردن. حالا اون وسط بعضیا بودن که اصلا میگرفتن و نمیدیدن و تکلیفتو معلوم نمیکردن. پیگیری هم میکردی؟ آره داریم بررسی میکنیم، خبرشو بهت میدیم. یعنی اون امیده رو خاموش هم نمیکردن. مثلا تغییری میکرد، ولی خب اصلا شاید من رفتار هستی که شاید من ستاره آینده بودم مثلا بین هنرمندا اون موقع. ولی حالا به هر حال من سعی کردم که این مدلی نباشم. من سعی کردم همیشه ببینم. خیلی مثلا رو اینستاگرام شخصیم خیلی خوب آرتیستا پیغام میدادن، آرتیستا که نمیشناختم جواب میدادم، همیشه جواب میدادم. اگه خیلی کار می‌خواستن نشون بدم میگفتم به ایمیل بفرستین، یعنی راهنمایی سعی کردم باشم. خب به هر حال این وسط هم بوده موردایی که حتما از دست در رفته یا تجربه خوبی نبوده. نمیگم، ادعا ندارم که بهترین حالتمو نشون دادم، ولی این خیلی برام مهم بود که برای توی افتتاحیه‌ها خیلی پیش میاد که هنرمندی میاد، حالا یا از شهر دیگه اومده یا از همونجا، میخواد کارش شما ببینی. واقعا تو افتتاحیه‌ها نمیشه. به هر حال شما افتتاحیه برای اون هنرمنده دیگه، کلی زحمت کشیده، شما هم کلی وقت گذاشتی، هزینه، زمان، انرژی. به هر حال بعد معاشرت کنی، روی فروش کار کنی. برای همین معمولا سخته روز افتتاحیه، مگه اینکه خودمون از قبل قرار چیده باشیم. برای همین همیشه سعی می‌کردم یا به همکارا انتقال بدم یا اینکه بگم کارتون رو بدین بفرستین، یا برای شخص خودم بفرستین. بستگی داشت البته که ببینم، و واقعا میگم سعی می‌کردم ببینم. خیلی برام مهم بود. فیدبکش هم گرفتم. میری یعنی اون دوره میرفتی بگردی آرتیست پیدا کنی؟ بله. اینو با همکارم که دوست خیلی نزدیکم هم هست، با هم گالریو داشتیم، این کارو میکردیم. خیلی وقت اون برای من میفرستاد روی اینستاگرام. یعنی از طریق سوشال مدیا پشت هم همینجوری به هم. آره خیلی کمک میکنه. پس برای همین داری میگی آرتیستا باید استفاده کنن از ابزار سوشالشون. یه سری از هنرمندا رو ما توی سوشال مدیا اصلا پیدا کردی که بعد با هم کار کردیم. مثلا متوجه نمیشم هنرمندی که پیجش مثلا پرایوته، مثلا هیچ وقت اینو متوجه نمیشم. اصلا فایده هنرمندی که توی سوشال مدیا پس چیه؟ بعضیا خب این فکر رو دارن که کارمون مثلا ممکنه کپی بشه، ولی خب مثلا کپی هم بشه. جف کونز در نیویورک، البته اون دیگه حالا جف کونز شده، ولی به هر حال هنرمندای دیگه هم هستن که تو مراحل اولیه‌شون هستن. خب همینه دیگه. بعدم وقتی شما بیفتی توی مرحله‌ای که دیده بشی، اصلا کپی هم بشه. منی که هی دارم کار میبینم میفهمم که اصلا به نظر تو چیزی به اسم یه اثر یونیک نه یگانه وجود داره؟ نه. به نظر من
چرا ها؟ سال‌هاست دیگه ولی وجود اونقدر نداره. نه. هم بله. چون تو هر کاری بکنی ببین ایده نه، ولی خروجی چرا یونیک. ایده که نه دیگه. الان مثلا من همه پروپوزالایی که آخه خودم خروجی روش هم کار داری می‌کنم، میگه یا لحاظ تکنیک باید بیای بررسیش کنی یا لحاظ محتوا بررسی کنی. آره تکنیکا که تکنیکای ثابت و واحدیه، تهش اینه که مثلا 2 تا تکنیکو با هم ترکیب کرده اون هنرمند دیگه. لحاظ محتوایی هم که آره ببین الان مثلا من این پروپوزال دارم روش کار میکنم، حالا کار کردم و دارم کار میکنم، هنوز به نتیجه هم خیلی نرسیدم، ولی برام خیلی همیشه جذاب بوده. آلبوم خانوادگیه. هنرمندایی که تولید هنری که انجام میدن بر اساس آلبومای خانوادگیشونه، چون به هویت برمیگرده. لزوما آلبوم خانوادگی خود، نه اینکه برن از پارکینگ پروانه آلبومای دیگه رو بخرم. حالا اونم میشه توی پروسه، چون دیدم من پروژه اون مدلیو. آره اونم هست، ولی به هر حال حداقل شروعش از آلبومای خانوادگی و برای بررسی یه موضوع این مدلی باشه. این خیلی برای من جذابه، چون اصلا وقتی که شروع کردم خیلی مسائل مختلف، خیلی برخوردار رو دیدم، برخوردهای هنرمندا در واقع با این موضوع و خیلی جالب بود. انقدر روی موضوع کار شده، انقدر نمایشگاه راجع به این موضوع برگزار شده. خب من که نمیگم سراغ این موضوع نرم، جوری که من باهاش برخورد میکنم و اینو نمایش میدم و هنرمندا و متنی که می‌نویسم، اینا همه باعث میشه که اون پروژه رو از آن خود میکنم. مال خودت میشه. گفتی حسه اصلی شروع شدن فعالیت کیوریشن با ایده است. یه اشاره ریزی کردی که گاهی اوقات ممکنه تو بری با دیدن یک آرتورکی از یه هنرمندی اون ایده تو ذهنت شکل بگیره. میخوام ببینم که اصلا ایده رو چطوری پیدا میکنی، ایده رو چطوری شکار میکنی. حالا مخصوصا چون متوجه شدیم کسی که کار گالری داری هم داره انجام میده باید به فروشش فکر کنه، به اینکه اگر بخوام نمایش خارج از ایران داشته باشم به اون فکر کنه، اگر بخوام همکاری مشترک با جای دیگه داشته باشم با مجموعه های دیگه، به همه اینا داره فکر میکنه که قطعاً این تجربه و این نگاه های گالریستی کمک میکنه به اون کیوریتور توی توسعه ایده. بله ببین همین مثالی که زدی، همین ایده آلبوم خانوادگی که گفتیم الان درگیرشی داری روش کار میکنی، از کجا پیدا شد؟ یهویی چشاتو باز کردی دینگ. یادم نمیاد از کجا پیدا شد، چون چند ساله. ببین من موقعی که گالری راه هربیشم سیکرت گالری کار میکردم، خب این مواجهه اولیم با این موضوع موقع بود، چون خیلی هنرمندایی بودن که روی آلبوم خانوادگی ها کار میکردن، عکاس بودن، از عکس استفاده کردن و اومدن در واقع به قول اصطلاح تخصصیش مانیپیولیت کردن و بعد در واقع خروجی یه چیز دیگه بود که اون خروجی خیلی همیشه بر من جذاب بود. این در مورد آلبوم خانوادگی نمیتونم بگم، چون میگم یه دوره طولانیه که دارم بهش فکر میکنم. الان یه چیز جدید دیدم که حالا اینو باز بگم برام جذاب بود، در حین گشت و گذار که هنرمندای ایرانی رو در واقع عکاسان ایرانی یا نقاشان ایرانی رو داشتم جستجو میکردم، به یه باز بخشی رسیدم که یه سری از هنرمندان نه لزوما خانوم، اصلا چقدر بر اساس عکس عروسی عکس‌های عروسی در واقع خروجی آلبوم‌های خانوادگی که عکس عروسی داشت، یعنی اصلا خودش میتونه یه موضوع باشه. هنرمندایی یعنی که پروژه هایی که بر اساس این موضوع بوده، اصلا برای خودم عجیب بودیم میزانش، که حالا باز خروجی‌های مختلف یا ایده‌های مختلفی داشته. آرتیستای ایرانی داری میگی یا کلا داری میگی؟ نه هنرمندای ایرانی من فقط دارم صحبت میکنم. مثلا حالا نه از عروسی خود هنرمند، نه میدونم کلا کانسپت جالبیه. مثلا خانم هنگام گلستان که عکاس خیلی معروفی هستن و یکی از هنرمندای مورد علاقه منن، عکاس، ایشون بهتره که الان سالشو نگم چون ممکنه اشتباه کنم، ولی یکی از قدیمی ترین مجموعه هاشون که حالا مال خیلی سال پیشه مربوط به کردستانه و عروسی که مثلا اونجا اتفاق افتاده و مراسمی که بوده، اینا رو اون موقع عکاسی کردن. از تمرکز روی آیین و رسومات بومیه بوده یا خود عروسی بوده؟ نه آیین و رسوم، اصلا یه کتاب در واقع میتونه این باشه که فکر کنم دارن روش کار میکنن، انقدر که زیاده. از همه مراسمی که مربوط به
در واقع عروس و دوماد هست، حالا همه آینا همه چیزها، همه اینا رو عکاسی کردن و بعد مثلا چند سال پیش اومدن دوباره یه بازنگری رو مجموعه کردن و اینا رو که مثلا چند تاشو چاپ کردن و بعد روش نقاشی کردن، یه جاهاییشو رنگ گذاشتن که اینا باز یه خروجی دیگه است. اینا اصلا خیلی میکس آرت شده و یه چیز جالبه. آره یعنی هم اون هست اولیا که نگاتیو عکاسی کردم با دوربین آنالوگ، هم اینا این خروجی‌ها. حالا میخوام بگم یعنی داشتم فکر کردم که چقدر این داستان کانسپت عروسی هم جالبه، اصلا نمیتونم برات تعریف کنم چی سر قلقلکت میده. یعنی میدونی چی میگم؟ داری میگی جالبه، از چه بابت جالبه؟ به خاطر اینکه دوره‌های مختلف رو دیدم. خب مثلا مال قبل از انقلاب، بعد از انقلاب، یعنی کاملا داری انقلاب تو داری کاملا قصه میبینی با توجه به اینکه کیوریتور باید تاریخو بدونه، بتونه حتی اثر مسیر گذر زمان رو نشون بده. یعنی این موضوعاتی که کلی‌تر دارن در موردش صحبت میکنن، حرف میزنن، تو داری اون مدلی بهش نگاه میکنی. آره. چون موضوعی بوده که آرتیست‌های مختلف توی بازه‌های زمانی مختلف کار کردن روش، میتونه به تو یک نگاه جدیدی رو بده به عنوان مخاطب. بله دقیقاً. در مورد یک موضوع واحد در گذر زمان. خروجی آرشیوی دیگه که برای من خیلی جذابه. حالا من پس برای همین گفتی که من کیوریشن موزه‌ای رو خیلی دوست دارم. آره برام خیلی جذابه. آره اصلا کلا کار دارم ذهنتو کامل میفهمم چجوری. به خودم هم داری کمک میکنی. آره بهش هنوز دارم فکر میکنم که آیا یک کیوریتور باید امضای به خصوصی داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی این که مثلا توی مدیا یا کاتگوری مشخصی پروژه هاشو کار کنه یا نه. مثلا من میتونم پروژه عکاسی کار کنم، چند سال بعد پروژه نقاشی و حجم کار کنم، میتونم راجع به مفاهیم ایرانی پروژه کار کنم چون خیلی علاقه بهش دارم. پروژه پارسالم، حالا این آلبوم خانوادگی مثال زدم، این بخش فرهنگیشم که گفتم مال دوره‌های مختلفه و بعد اینا رو وقتی کنار هم میذاری تو میبینی دوره‌های مختلف چه اتفاقایی افتاده، حالا هرچی باز راجع به آداب و رسوم ایرانیه. اینا خیلی برای من جذابه. ولی قبل‌تر از اون فرهنگ ایرانی که یه تایمیش هم اسلامی بوده، به خاطر اینکه اسلام خب اومده که باز برای من جذابه، اتفاقایی که افتاده اینا خیلی برای من جذابه. مثلا من پروژه‌ای که پارسال کار کردم که شروع یک سلسله پروژه است که ممکنه ادامه دار باشه، مثلا راجع به درخت سرو بود. درخت هنرمندانی که از درخت سرو توی کاراشون استفاده میکنن که درخت سرو اصلا عجیبه دیگه، عجیب غریبه، کلی مفاهیم داره، خیلی نمادینه. بله. و خب بر اساس یه شرایطی هم در واقع من بهش فکر کردم و هنرمندا هم انتخاب کردم که خیلی خروجی جالبی هم داشت. از کجا شروع شد؟ از کار یک هنرمند. از کار یک هنرمند شروع شد. قبل‌تر از اون از یک اتفاقی که تو ایران افتاد. خود سروه به عنوان یک سمبل قبلا چون تو ادبیات و اینا ما خوندیم. یک شعر خوندم، یک بیت شعر خوندم که راجع به یک آدمی بود که به سرو در واقع تشبیه شده بود. بله به سرو تشبیه شده بود. بله. بعد خب تحت تاثیر قرار گرفتم. بعد یه بخشی از منو که شاید بدونی شاید ندونی، من علاقه خیلی زیادی به کاشان دارم. اصلا یه بخشی از من در کاشانه واقعا که هست هم چون از خانواده پدری، اقوام پدری من کاشان هست. به شدت شیفته باغ ایرانیم، پرژین گاردن که اصلا فلسفه است. بله. باغ نیست، فلسفه است. اصلا آداب داره. تو این کانسپت تو در فضاهای مختلف، معنای خودش، کاربری‌های بعد اصلا قصه داره تعریف میکنه. قصه تعریف میکنه. خیلی از اون لحاظ که فوق العاده است. خب سرو یکی از المانای عجیب و جدا نشدنی باغ ایرانیه. درخت همیشه سرو، همیشه سبز، از پادر نمیاد، همیشه هست، تو کویر هست، توی نمیدونم شرق هست، غرب، در هر میدونی یعنی هر شرایطی هست. جان سختی، موندگاری، پایداری. حالا باز برگردم اون شعر خوندم، اون شرایط بود و بعد کاری که دوتا هنرمند رو دیدم و همه اینا دیدم که نه من واقعا چون داشتم روی پروژه باغ ایرانی کار میکردم دیدم که الان نمیتونم. ببین شاید یه چیز جالبی رو تعریف کردی تو همین ماجرای باغ ایرانی و بعد خود کانسپت این که بری سمت طراحی کردن نمایشگاه بر اساس سرو.
منو داره به این فکر می‌داره که تو هم باید معماریه رو بدونی، هم باید تاریخچه رو بدونی، هم باید بیای بری تو ادبیات ببینی چه چیزهایی بوده. یعنی کلا دانش کلی و جامع داشته باشی نسبت به همه چی. مثلا سمبل شناسی بدونی چیه که بتونی از اون زاویه بهش نگاه کنی. میتونیم بگیم که به عنوان کیوریتور جاهای مختلف خودت رو در برابر یک ایده قرار میدی و از زوایای مختلف برای پروروندنش بهش نگاه میکنی. یعنی خودم رو تو موقعیت قرار بدم. یه ایده که به ذهنت میرسه هی خودت نقابهای مختلف ورمیداری که زاویه دیدهای مختلف نسبت بهش پیدا کنی. این یه قابلیت خیلی مهمیه که در واقع یه جورایی دارم سعی میکنم این مدلی ببینم. میدونی این که تو بتونی بیای از این ور نگاه کنی بعد بیای فاصله بگیری از این ور نگاه کنی پروژه ها رو. اصلا چجوری خب این کار رو انجام میدی؟ اصلا نمیدونم الان درست متوجه منظور سوالت شده باشم. خب این که تو منظورت اینه که از زوایای مختلف. آره دقیقاً همین رو میگم دیگه. این یک نکته‌ایه که من دارم سعی میکنم تو زندگیم همین کارو بکنم. این که تو حتی تو کل زندگیت. آره خب ببین اصلا یکی از در واقع مشکلات هر کسی میتونه این باشه که تو اون موقعیت، حالا هرچی تو اون موقعیت داره خودشو میبینه. اگه ما بتونیم به این حد برسیم که از اون شرایطی که اون داستان هست فاصله بگیریم و از دور بهش نگاه کنیم، باز اونو به طرف مقابل ببینیم، موقعیت رو ببینیم، هر چیزی هست، خب اون خیلی کمک میکنه و این مثل این یک تمرینه و من دارم سعی میکنم این کار بکنم. توی پروژه هم همینطور من دارم سعی میکنم فاصله بگیرم. اصلا خیلی ساده بخوام بگم، حالا پروژه و غیر پروژه نداره، تو باید افق دیدتو باز کنی دیگه. چجوری داری بازدارش میکنی؟ با حالا مطالعه، صحبت، خوندن، با خیلی همه این چیزا، مشورت. در واقع چند تا از کسایی هستن که خیلی قبولشون دارم توی بخشای مختلف. خودتو محدود نگه نمیداری که آها تجربه زیسته من این مدلی بوده بر اساس اون بیام این مدلی کارو پیش ببرم یا حتی تو زندگیم اینطوری این کارو انجام بدم. من خوبت اینی که میخوام بگم و نمیدونم، ولی من خیلی سوال میکنم خودمو. خودت از خودت سوال میپرسی؟ خودت رو زیر سوال میبری؟ آره مثلا همین که ازت پرسیدم، هنوز الان تو مرحله‌ای هم نمیدونم به عنوان کیوریتور باید تخصصی روی یه موضوع کار کنم یا میتونم همه موضوعا رو کار کنم مثلا. خب این یه سوالیه که خیلی باید راجبش بخونی، مشورت کنی، صحبت کنی، فکر کنی. خودش بعدش احتمالاً یک زمانی که شاید طول بکشه به جوابش برسم، این خودشه که از مراحلی که افق دید منو وسیع میکنه. این سوال پرسیدن خودت داره چه چیزی رو بهت اضافه میکنه؟ خب خیلی ارزش افزوده به نظرم داره دیگه. همین چه تغییری ایجاد میکنه؟ شاید آدما خیلی سوالاتو میپرسن متوجهش هم میشن ولی تغییری تو ذهنیتشون توی مدل زندگیشون ایجاد نمیکنن. سعی میکنه خیلی خود بزرگبین خب نباشی، یعنی سعی کنی هر مرحله وقتی خودتو داری از خودتو کوئسچن میکنی، به قول معروف راحت تره بخوام بگم تو از خودت سوال کنی. سعی میکنم نگم ولی نمیشه. هم سعی میکنم، یعنی باعث میشه که هر مرحله میگم وقتی خودتو زیر ذره بین ببری، خودتو ببینی، باعث میشه که درگیر یه سری اتفاقات نشی دیگه. میشه و سعی کنی خودتو مطالعه کنی، ادوکییت کنی، فکر کنی که احتیاج داری بخونی، بری جلو، ببینی. میتونیم بگیم که داره به شناخت عمیق‌تری از خودت میده. 100% همه اینا هست دیگه. خب وقتی شناخته ایجاد میشه، الانم وصلش میکنی به اینکه برم یاد بگیرم، بخونم، مطالعه کنم، تجربه کنم. هر چقدر شناختت بیشتر میشه متوجه میشی که چقدر چیزای بیشتری هست که نمیدونی، تجربه نکردی. حالا میخوام برم سمت این که بدونمشون، تجربهشون کنم. ولی کاری خودم بعد اول از همه قلقلکت بده. حالا الان داریم توی موضوعی که صحبت میکنی، موضوعاتی که مرتبط با هنر و کیوریشنه، الان تو مرحله فعلی جذابه برات، قلقلکت میده و پیش میری. نه فقط کیوریشن، همه چیز. تاریخ گالری داری، نمیدونم تاریخ زندگی آرتیستا، مطالعه راجبشون، دورهای مختلف، داخلی، خارجی، دنیا، اینا اصلا هم بایدای کارمه، هم بهش علاقه دارم. میخونم بدون وقفه، نه که وقت بذارم. میخونم همونجوری در حال مطالعه‌ام، تو اسنپ این ور اون ور. جالبه. ببین
میدونی قبلا هم میگفتی مطالعه یعنی حالا مثلا یه کتاب برداری 40 قبلا مدیوم خوندنی بوده. یعنی فقط من نیستم، همش در حال گرفتن دیتاییم. خب همین، ببین قدیم چرا انقدر میگفتن تو باید مطالعه کنی؟ چون تنها مسیر انتقال داده که یه نفر اون کله دنیا میتونسته بیاد یک داده یا در اختیار تو قرار بده به صورت مکتوب بوده. بله. بعدن اومده صدای اضافه شده، رادیوه اومده، بعدن تصویره هم کنارش اضافه شده، تلویزیونه اومده، بعد دایالا. خب همه اینها بازی رو عوض کرده، ولی متاسفانه ذهنیت هنوز این مدلیه دیگه. آدما به این افتخار میکنن که چقدر تو کتاب داری میخونی. خب ولی حواسشون به این نیستش که الان توی قرن 21 بزرگترین روش مطالعه الان صوتیه، حتی تصویری هم دیگه نیست. خب یکی از ضعف‌های منم هستا، الان میتونم بهش اشاره کنم راجع به کتاب. خب من خیلی وقته که متمرکز نمیتونم کتاب بخونم، به سختی میخونم ولی به سختی. خب بعد میام چیکار میکنم؟ همون کتابو مثلا روزا، خب نه این کنار این مبلی که میشینم روی میزه باشه بهتره، چون اینجا میشینم مثلا چای یا قهوه میخوام تو گوشی من برم کتاب میخونم، فایده نداره. 2 روز اونجاست، میبرم میذارم کنار تختم، فایده نداره. روی میز کارم، خب نه دیگه، بره تو کیف، تو اسنپ یعنی میدونی، یعنی همش در حال کلنجارم که برگردم به اون دورانی که کتاب میخوندم. ببین میخونم ولی طول میکشه. میگم این پروسه که مثلا من به تازگی الان بگم چند ماه بود داشتم یه کتابی رو میخوندم با اینکه جذاب بود. آخه فرق کرده دیگه. ببین ولی خب همه الان اینطوری نیستن، خیلی ها هستن که هنوز با کتاب خدا یعنی خوشبختانه رابطه، یعنی باید ببینی سرعت زندگیشون چجوریه، سرعت ورود دیتاشون به زندگی چجوریه. آره خیلی متفاوته. کجا به نظر خودت یک فرایند خلاقه رو داری تجربه میکنی؟ مدام ذهن من داره راجع به این داستان کار میکنه. من حتی فیلم مثلا میبینم، خب مثلا دارم یه فیلمی رو میبینم، یه چیزی گوشه یه چیزی میبینم، یه ایده یه نمایشگاه میرسه به ذهنم و این همین بعد مینویسم که یادم نره یه جایی. یعنی مدام ذهن من در حال فکر کردن و حالا من میگم فکر کردن خلاقه همیشه بوده. حقیقتش نمیتونم یه چیز مشخصی بهت بگم، هر چی فکر میکنم. حالا مثلا من خودم به این جواب رسیدم. یعنی وقتی داشتی توضیح میدادی به عنوان یک گالریست، وظیفت اینه که به فروش فکر کنی، به کجا نمایش دادنه، چطوری نمایش دادنه، اگر ایونت خصوصی رونمایی کیا رو دعوت کردنه، کدوم کالکتورها رو درگیر کردنه نکردنه، اگر با آرتیست امضا کردن است، خب من با این آرتیست چه کارهای دیگه‌ای میتونم انجام بدم، کجاها میتونم معرفیش کنم. تو این بخش همش درگیر این بودی. تو ساید کیوریتور خودتم باز دوباره تو همه چی دائم داشتی رفت و برگشت انجام میدی. البته باز یه چیزی هم اضافه کنم برای کسایی که اصلاً به این محیط آشنایی ندارن، لزوماً هر کسی که داره توی این موقعیت کار میکنه نباید همه اینا رو داشته باشه. من به خاطر روندی که داشتم آگاهی دارم و بلدم و حالا شاید علاقه دارم. یعنی من هم میتونم کار بفروشم، آرت دیلر باشم، نه حالا شاید مثل یک آرت دیلری که فقط آرت دیلره، چون نمیخوام، نه دارم سعی میکنم که نشه. همین که به خاطر حالا آگاهیم به هنر ایران میتونم کیوریت کنم، میتونم کارشناس باشم، میتونم راجبش حرف بزنم. میدونی همه اینا میتونه باشه. ولی داشتن این دانش نسبی و تجربیات که لزوما نباید همه اینا رو داشته باشن. حالا گفتی میرم یه نیرو رو برمیدارم میارم تو مجموعه خودم. خوبه و بعدش هم نمیدونم که الان خوبه یا نه، چون میتونه خوبم یه جاهایی نباشه. آره میتونه محدود کنه دیگه. آره ولی ذهن من همزمان واقعا اینا رو باز یه قابلیتی دیگه دارم، خوب و بد میگم. یه قابلیتی دیگه که دارم اینه که ذهن من به شدت فولدر بندی و کاتگوری بندیه. یعنی منظمه. خیلی خودت هم منظمی. آره خودم هم منظمم. چون زندگی منظمی باید داشته باشی که ذهن منظم بتونی داشته باشی. مثلا لاست مینت یوهی به من میگن یه قراری خیلی داره برام پیش میاد، اون یوهی انجام میشه ها، ولی بالا اتفاقی هم نمیفته، آسمون هم به زمین نمیاد. یوهی من اولش مثلا بعد میگم نه خیلی هم اتفاق عجیبی نیست. آره خیلی ذهن من خیلی منظمه. یوهی مثلا یکیو میبینم یه جا یا یه جایی میرم یه شوروم هر چی، میگم آخ چقدر کار اون آرتیستی که الان باش کار میکنم چقدر برای این فضا خوبه.
کسی هم که صاحب اونجاست مثلا علاقمند کار بخره، اونو بهش معرفی میکنم، بعد میام میرون یه چیز دیگه میبینم این چقدر برای اون پروپوزال خوبه. این همینطوری واقعا در طول روز ذهن من این مدلیه. یعنی باش خوشحالم از خودم. هر چیزی داری برداشته شخصی خودت رو میکنی و میریزی تو کار و زندگی و بله. چیزایی که دوست داری. یکی از چیزایی که به من این چند سال، یکی از مواردی که توی کارم من بهش رسیدم و این مدت به من آرامش داده که بتونم با طمأنینه به همه اینا بپردازم بدون اغراق با غیرانی بوده. میگم آداب و رسوم و منشش خیلی عجیبه، خیلی جالبه و خیلی دوست داشتنیه. به نظرم کسایی که علاقمندن حتی بهش میتونن شروع کنن راجبش مطالعه کنن. فقط یک باغ نیست. چجوری این دیدن و شنیدن و تجربه کردن رو جوری نگه داشتی که بتونی وارد زندگیت کنی؟ ما همه داریم هر روز 1001 چیز رو تجربه میکنیم و میبینیم ولی ازش رد میشیم، درگیرمون نمیکنه. آره میفهمم. یعنی تبدیل به این بشکنایی که آها حالا باید برم این کارو بکنم نمیشه. نمیدونم حسین، ببین به خاطر اینکه تجربه های آدما تو زندگی ها با هم فرق داره. هر کسی یه چیزایی رو تجربه کرده از کودکی، چقدر از دست دادی، چقدر مثلا ساختی، چقدر میدونی خیلی چیزا باعث میشه که تو بشی چیزی که الان هست. و هنوزم اگر اون مایندست ذهنی رو داشته باشه که هنوزم بگی باید بسازیش، اون یه جور تو رو میبره به یه وری. میدونی یعنی خیلی همه اینا فرق میکنه. آخه تو صحبتت اشاره کردی، گفتی همه چی برای تو منبع الهامه. یعنی دارم فیلم رو میبینم یه ایده تو ذهنم شکل میگیره. بله. دارم فلان شعر رو میخونم یه ایده شکل میگیره. رفتم باغ ایرانی. آخه اینا به هم برای من مربوطه. اینا همه ما داریم راجع به، البته تو فیلمه نه، منظور اینه که اون شعر و ادبیات فارسی و فرهنگ ایرانی. ببین وقتی اینا رو همه رو میذارم بغل هم و به خاطر کارهایی که دارم توی کارشان، شهر کارشانم انجام میدم، اینا به من آرامش میده. اصلا احساس میکنم من اینم، خب منو کامل میکنه. بخشای وجودی توئه. آره اینا در یه تیکه هایی از خودته. آره مثلا من هیچ ادعایی بخوام تخصصی حرف بزنم در رابطه با هنر ابستره یا انتزاعی ندارم. اطلاعاتم کمه توش، نرفتم دنبالش، علاقم هم کمتر بوده. ولی راجع به مثلا این چیزای دیگه میتونم بگم ادعا دارم. یعنی اینم باز تو کار خودم. همه اینایی که ما الان راجع بهش صحبت کردیم اینا در نهایت بخش درونی منم که تو این چند سال بهش رسیدم، بهش آگاهی پیدا کردم و دیدم چقدر توش علاقه دارم و چقدر بهم آرامش میده و تو اون سکوتی که دارم تجربه میکنم اصلا همه خیلی بغل هم داره خوب میشینه. فهمیدم. من چند تا نکته کلی رو توی این گفتگو متوجه شدم. اینکه اول از همه شاهد سفاری 2 تا ساید جدا داره. یک بخش کامل مربوط به تجربه گالریداری و گالریست بودنه و موضوعاتی که باید یک گالریدار بهش فکر کنه درگیرش میشه. و یک بخش دیگه به عنوان یک کیوریتور هنری، چیزهایی که ساید کیوریتورش درگیرشه. توی بخش گالریداری موضوعاتی که برات اهمیت پیدا میکنه، رابطه‌ای که با آرتیستی که میخوای باهاش قرارداد ببندیه، چطوری فروش داشته باشی، اگر قراره ایونتی رو برگزار کنی ایونت رو چطوری برگزار کنی، به برند خود گالری که داری فکر میکنی، روی چه موضوعی، چه مدلی انگوش بذاری تا امضای خاص خود اون گالری رو حفظ کنی. تو ارتباطاتی که با گالری های دیگه میسازی، با مجموعه های خارج از ایران میسازی، تو ایونت ها و رویدادهایی که میخوای به عنوان گالری، به عنوان یک بیزنس حضور پیدا کنی، همه اینها موضوعاتی میشه که ذهن تو رو درگیر میکنه، حالا به صورت فردی یا با تیمت باید پیش ببری. ساید کیوریتور موضوعات عجیب غریب تری میشه. یعنی خیلی بخش شخصی تر تو میشه. بخشی میشه که تجربیات شخصی تو، تجربیات زیسته تو توش وارد میشه. نگاه تو به دنیا، نگاه تو به اون دیتا و داده هایی که وجود داره میاد تو بازی. اینطوریه که به عنوان یک کیوریتور وقتی میخوای بیا یک
ایونت هنری رو طراحی کنی و بری سمت برگزاریش، یک سری تریگرها وجود داره که تو رو وصل میکنه به ایده. چیه؟ اول از همه علایق شخصی خودت، موضوعاتی که وجود داره. بعد حالا توی اون موضوعات هر چیزی میتونه اون تریگره باشه. میخواد شعر باشه، میخواد دیدن یک صحنه از فیلم باشه، میخواد یک گفتگوی عادی با یک دوست یا یک غریبه باشه، دیدن یک صحنه توی خیابون باشه. هر چیزی ممکنه برای تو تبدیل بشه به یک چیزی که بوم، یک لامپی تو ذهنت شکل بگیره. آها، این میتونه تبدیل بشه به نمایشگاه هنری. برای مثال اومدی یه کیسی رو باز کردی، گفتی که آقا من مدت هاست علاقه به باغ ایرانی دارم، از بچگی توی فضای کاشان باغ ایرانیه رو تجربه کردم، هر بار که دوباره دارم میرم یک تجربه جدیدیه، چون خودم دائم دارم تغییر میکنم. برای من برداشتم از محیط متفاوت میشه، حسی که دارم تجربه میکنم تو اون محیط عوض داره میشه، یک چیز نوعی میشه. مثال زدی، گفتی پارسال یک نمایشگاهی رو برگزار کردید که کانسپتتون کانسپت سرو ایرانی بوده. خب نمادیه که برای خودش حرفای زیادی داره. گفتی که از یک شعر شروع شد، بعد اومدم رفتم جلوتر تحقیق کردم، مرور کردم، دیدم توی آرتیستای مختلف میتونم یک ارتباطی برقرار کنم و بعد رفتی سمت این که تبدیلش کردی به نمایشگاه. در قدم اول وقتی ایده شکل میگیره، به عنوان یک کیوریتور وظیفت اینه که بری ببینی چه همکارهایی رو میتونی به پروژه وصل کنی. محل برگزاری مهمه، زمان برگزاری مهمه. اینا که در بیاد، حالا میری سمت این که با خود آرتیست یا آرتیستا وارد تعامل بشی، یا کاری رو بهشون سفارش میدی، یا میای نه مجموعه رو کالکت میکنی، جمع میکنی، کنار هم قرار میدی. میای مانیفستش رو مینویسی، استیتمنت رو طراحی میکنی، بازنویسی ها اتفاق میفته. این حالا تازه تبدیل میشه به یک پروژه هنری که شاهد سفاری کیوریتش کرده و بعد درگیر یک سری فرآیندهای دیگه میشی که ما ورود نکردیم بهش، که خیلی همپوشانی داشت با چیزهایی که به عنوان یک گالری دار تجربه کرده بودی برای برگزاریش. به اینکه چطوری فروش اتفاق بیفته، چه کسایی رو درگیرش کنی، کجاها ببری به نمایش بذاری، اگر قراره توی فضای دیجیتال روش مانور بدی، توی اون فضا چی کار کنی، همه این داستانا. اومدیم از کل موضوع فاصله گرفتیم، شروع کردیم بهش نگاه کردن. سوال این بود که کجای کارهایی که تو داری انجام میدی خلاقیت وجود داره. متوجه شدیم که کاملا باید همیشه همه جا در هر زمان خلاقیت همراه تو باشه. چرا که لازمه کار کیوریتور اینه که بتونه بین موضوعات مختلف، داده های مختلف ارتباط برقرار کنه، بتونه انقدر گوش شنوا داشته باشه، نگاه تیزبین داشته باشه، از هر چیزی که وارد زندگیش میشه ایده بگیره و اون رو ببره تبدیل کنه به چیزهایی که حالا دغدغه‌شن، دوست داره در مورد اون موضوعات صحبت کنه، میخواد با اون موضوعات روی مخاطب تاثیرگذار باشه. از اون طرف باز دوباره به عنوان یک کسی که گالریسته با مفاهیم مثلا بیزنسی همراهه، باید خلاق باشه، باید مدل‌های فروش و رفتارهای فروش براش دغدغه باشه، باید تیم ورک، تیمی که میسازه مکمل هم باشن، آرتیستایی که میاره توی تیم خودش بتونه ارائهشون بده، بتونه باهاشون تعامل داشته باشه. برای همین این ور قضیه هم کاملا خلاقیت وجود داره. در زندگی و نگاه شخصی خودت ما یک چیز جالبی رو متوجه شدیم، اونم اینه که به عنوان یک آدمی که احتمالاً درونگراست، کوزی کورنری که برای خودت ساختی فضای امن، ساکت
و متمرکزیه که احتیاج داری خلوتی رو ایجاد کنی در محیطی که از جنس خودته برای اینکه بتونی سرعتت رو پایین‌تر بیاری، متمرکزتر شروع کنی ایده ها رو پرورش دادن، توسعه دادن و بعد تبدیلش کردن به یک اثر. حالا 20 سال پیش، 15 سال پیش این اثر رو به عنوان یک هنرمند داشتی خلق می‌کردی، جلوتر که اومدی به عنوان یک گالری دار و امروز به عنوان یک کیوریتور هنری. چیزی دوست داری به این جنبندی اضافه کنی؟ چیزی فکر میکنی از قلم افتاده باشه بخوای نور بهش بتابونی؟ آره فکر کنم یک جایی که داشتی اشاره میکردی راجب اون بخش که داشتیم صحبت میکردیم که ایده گرفتن چه جوریه در طول روز این ور و اون ور. یه نکته رو میخواستم اضافه کنم باز که برای خود منم خیلی جالبه، اینکه الان تو دنیای امروز باز مفاهیم هنری هم، یعنی ما قبلا توی ایران خب ما داریم زندگی میکنیم، اینجا یکم همه چیز فرق داره با همه جای دنیا. خیلی همیشه حداقل در همه اون سالایی که من میدونم توی این 20 سال اخیر خب همه چیز خیلی تحت تاثیر سیاست بوده، همه چیز، هنر هم حتی تحت تاثیر بوده. نه اینکه لزوما هر آرتیستی باید سیاسی کار کنه، نه، بعضیا دارن خیلی فضای شخصی خودشونو کار میکنن. منم همونطور که تو گفتی بخوام خودمو تعریف کنم، آدمی هستم که اگر وارد فضای هنری میشم و اگر میخوام خروجی در دنیای هنر داشته باشم، خیلی فضای شخصیمو کار میکنم تا یه چیزی که بولده توی تاثیر گرفته هستم، ولی خروجی فضای شخصیه. ولی الان تو دنیای الان همه چی به نظر من سیاسیه تو دنیا. خب مثلا من این اواخر در واقع شهری بودم توی سفری، حالا ادامه سر و من بردم وین، توی گالری نمایشگاه دادم که خیلی هم براشون خب جالب بود، از کاشان به وین. اونجا یه وین هم که اصلا همه جا پر موزه است، انقدر که این شهر موزه داره که خیلی جذابه. موزه هنر معاصرشون که رفته بودم، بر اساس کتابی که چند سال پیش داشت، کاتالوگی که داشت، خیلی فرق کرده بود. موزه هم کاتگوری بندی شده بود به آرتیستایی که فمینیسم و من راجع به هنر، یعنی فمینیسم دارن کار میکنن، کویر، بلک ماترز، راجع به سیاها، موزه هنرهای معاصر، میدونی اصلا یعنی در واقع هنر معاصرشون رو اینطوری کاتگوری، یعنی بخش بندی کرده بودن که این موضوع ترند روز آرتیستایی که آره در واقع حالا یا سیاه‌پوستن یا دارن راجع به هنر سیاه کار میکنن، بیشتر سیاه‌پوست بودن تو اون سالن هایی که گذاشته بودن. اون قسمت مربوط میشد به هنر کویر، اون قسمت میشد به، میدونی، یعنی اصلا خیلی بر من جالب بود که اصلا همه چیز یه جورایی لابلاش. خب سیاست هم میدیدی، باز سیاست داخلی رو میدیدی که انگار نمیدونم اگر میخوای سوار این موجه بشی، ببین هم آره من اصلا خیلی هم نقدی ندارم، ولی حالا برمیگردیم به ایرانی که ما هستیم و همیشه جذاب و اگزوتیک بوده برای خارج از ایران. همیشه فرهنگش، هنرش، فرشش، خوشنویسیش، نمیدونم همه چیش همیشه جذاب بوده برای اون وری ها. هنرم همینطور، اگه نشونه های خیلی ایرانی توش بوده براشون خیلی جذاب تر بوده. یا اصلا من یادم توی دانشگاه که بودم دوستایی داشتیم که میگفت موقعی که مثلا اوایل دهه 80 میگفتش که اگر میخواین مثلا هنرتون جهانی بشه، حالا با ادبیات خودش، با این جمله ها نبود، نقل به مضمون میکنه، اگه میخواین هنرتون جهانی بشه المانای ایرانی توی کارتون اضافه کنین. حالا ترم خوشنویسی موقع اینو میگه، الان نیست خدا رو شکر، خیلی مدلی باز هست ولی خیلی کمتره. ولی من به عنوان کیوریتور اینا رو همه رو گفتم که به این داستان برسم که من به عنوان یک کسی که میخوام پروژه کار کنم و هنر ایران، و خیلی هم دوست دارم که اینترنشنال کار کنم و دارم تلاشم هم میکنم، باز میام فضای شخصیمو کار میکنم. این ترجیح میدم خیلی درگیر این موج نشم که چی اگزاتیک تره، چی جذاب تره، کویر، فمینیسم. چرا؟ آخه نه درون من، یعنی برای من جذاب نیست، احساس نمی کنم کارمو انجام داد. نه فهمیدم. تو دوست داری واقعا یه چیزی که
دغدغه باشه برات یا حرفی آخه برات. تجربه‌ام به من نشون داده وقتی که گوش دادم به اون چیزی که میخوام و همه درون منو تیک تیک پر میکنه و کامل میشم، خروجیه به نظر میاد خروجی کامل خوبیه. فیدبک خیلی روش گرفتم. یعنی میتونیم اینطوری بگیم که اگر اسم این کار رو بذاریم یه کار خلاقی که هست، جاهایی حال خوب و کیفیت خروجی خوبتری رو تجربه کردی که موضوع خیلی شخصی‌تر و درونی‌تر برات بوده. آره. یا مثلا باغ ایرانی خب همه جای دنیا جذابه، ولی اونجوری من کار میکنم که خروجی منه، بیان شاهده. میدونی؟ مثلا میفهمم چی میگی. ورژن خودت از زاویه دید خودت مثال گفت که برای مثلا مخاطبین یعنی خیلی قابل شاید فهم‌تر بشه، نمیدونم الان، ولی نمیشه خیلی هم مثال زد. ولی آره در واقع ایدم اینه، امضای خیلی خودمو داشته باشه، نه امضای چیزی که الان هست. سوال آخر، دوست داری این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی؟ آره ولی نمیتونم اسمشو بیارم. اسمشو نبره. به اسمشو نبره تقدیم کنی؟ نه یعنی حالا نمیتونی حذف کنی ولی سیاسی میشه خیلی. به کی تقدیم میکنی؟ به نوید افکاری. اصلا اون استارت سربا برای من زد. چقدر جالب. آره. یه تو متناش چیزی گذاشته هم تو متناش، تو حرفاش، تو شعرش. خیلی هم احساسی میشم هر دفعه راجبش فکر میکنم. آره. جالبه. بهتره که نگم. آره اوکی. مرسی شاهد با کوزی کورنر اومدی، خیلی چسبی، دست درد نکنه. قربونت، به منم خیلی چسبید. مرسی از تو. همونطور که دارید میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم دارن براش زحمت میکشن. کانالای مختلف ما رو دنبال کنید، بخشی از کامیونیتی ما بشید. اینطوری هم ما خستگیمون در میره، هم رشد میکنیم و قدرت رسانه‌ایمون بالاتر میره. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.